هر چیزی که لازمه در مورد عمل کاشت مو بدونی و روش‌های کاشت مو رو تو این ویدیو میخوام برات توضیح بدم. من علیرضام، به کانال من خوش اومدید. در حالت کلی ما دو روش کاشت مو داریم، روش FUT و روش FUE. هر دوتای این روش‌ها مربوط به مرحله برداشت ما میشن. در روش FUT که یک روش قدیمی تریه، ما میایم قسمتی از بانک مو رو انتخاب میکنیم و کامل اون رو از اسکالپ جدا میکنیم. دو طرف زخمی که به وجود اومده رو به هم بخیه میزنیم. یک مشکلی که این روش داره اینه که یک خط اسکار و یک خط بخیه خیلی بدی پشت سر به وجود میاره و خیلی مشهوده و کسی که این کار رو انجام میده معمولا نمیتونه موهای پشت سرش رو بیش از حد کوتاه کنه و شاید هم حتی اگه کوتاه نکنه باز هم اون خط اسکار دیده بشه. اما یک مزیتی هم که داره اینه که برای افرادی که تراکم موی بسیار پایینی دارن و بانک موی بسیار ضعیفی دارن هنوز میشه از این روش استفاده کرد. پس FUT هنوز منسوخ نشده. روش بعدی روش FUE. توی این روش ما اسکالپ رو بر نمیداریم، از یک دستگاه استفاده میکنیم و دونه دونه فولیکول ها رو از روی سر جدا میکنیم. توی این روش اسکار کمتری به جای میمونه و تراکم بانک موی ما کم میشه و اون اسکارهایی هم که بر جای میمونه توسط همین موهایی که باقی مونده در ناحیه بانک موی ما پوشش داده میشه و دیده نمیشه. هنر یک تکنسین کاشت توی FUE اینه که بتونه فولیکول ها رو بدون آسیب از بانک مو استخراج کنه. توی این روش ممکنه ما اسکار داشته باشیم ولی اسکارهامون خیلی ریز و خیلی کوچیکن و توسط بقیه موهای بانک مو پوشش داده میشن و دیده نمیشن. در روش FUE ما بیشتر از 50% از بانک مو رو نمیتونیم استخراج کنیم و در برداشت محدودیت داریم برای اینکه بیش از حد پشت سر ما و ناحیه بانک موی ما خالی نشه. عمل کاشت مو یک عمل 1، 2 یا 3 روز است و به صلاح دید تکنسین کاشتتونه. اما من به شخص یک روزه رو پیشنهاد نمی کنم. دلیلش هم توی ویدیوهای بعدی براتون توضیح میدم. در هر روز از کاشت شما 3 مرحله اتفاق میفته. مرحله اول مرحله برداشت بود که بهتون توضیح دادم. در مرحله استیک زدن ما با استفاده از یک تیغ خیلی تیز میایم برش های کوچکی در ناحیه کاشتمون به وجود میاریم و بعد از اون فولیکول ها رو اونجا میکاریم. مرحله آخر مرحله کاشت ما میایم دونه دونه گرفت هایی رو که در مرحله برداشت استخراج کردیم در محل استیک هامون جایگذاری میکنیم. مراحلی رو که براتون توضیح دادم در یک روز کامل انجام میشه و اینجوری نیست که یک روز برداشت انجام بدیم و یک روز کاشت انجام بدیم. همش پشت سر هم توی یک روز اتفاق میفته. عمل کاشت در هر روز تقریبا بین 10 تا 12 ساعت طول میکشه. در نتیجه عمل کاشت مو یکی از بلندترین عملهاییه که وجود داره. یکی از سوالهایی که مراجعه کننده ها خیلی از من میپرسن اینه که آیا عمل کاشت مو درد داره یا نداره؟ قطعا نمیشه گفت که درد نداره، ولی اگر شما بتونید درد دندانپزشکی رو تحمل کنید قطعا میتونید درد عمل کاشت مو رو هم تحمل کنید. عمل کاشت مو یک فرد چقدر درد میکشه مربوط به لایف استایلشه و اینکه چقدر نسبت به درد تحمل داره. من مراجعه کننده‌ای داشتم که از اول کاشت شروع میکنه به خوابیدن تا آخر کاشت و یه مراجعه کننده هم هست که بعد از چند ساعت بیتاب میشه و احساس درد میکنه. اما دردی که شما توی کاشت تحمل میکنید یک درد کاملا موضعی و درد خفیفیه و ما روش‌های مختلفی رو داریم برای اینکه اون درد رو از بین ببریم. ما بی‌حسی‌های موضعی میزنیم، ما رینگ میکنیم، ما بلاک عصبی انجام میدیم. هر کاری که لازم باشه برای اینکه شما درد کمتری تحمل کنید رو ما انجام میدیم برای اینکه کاشت بهتری داشته باشید. یکی دیگه از سوالهایی که خیلی از من میپرسن اینه که آیا موهایی که کاشتیم در آینده میریزه یا نمیریزه؟ جوابش خیلی جواب بلندیه، باید تو ویدیوی بعدی براتون توضیح بدم، چون که اول باید به این بپردازم که علت ریزش مو چیه، بعد از اون بگم که آیا موهای شما خواهد ریخت یا نخواهد ریخت. اما اگر بخوام خلاصه براتون توضیح بدم، بانک مو نسبت به ریزش مقاومه. کاری که ما توی عمل کاشت انجام میدیم اینه که فولیکول های مقاوم نسبت به ریزش رو برمی‌داریم و در نواحی دیگه میکاریم. در نتیجه این فولیکول ها در آینده نمیریزن. اما دو تا شرط داره. اول اینکه عمل خوبی داشته باشین، عملتون درست انجام شده باشه و بعد از اون مراقبت‌های بعد از عملتون رو کامل و صحیح انجام بدید. در این دو صورت موهایی که برای شما کاشته شده هرگز نخواهد ریخت. تقریبا بعد از 2 هفته از کاشت موها وارد فاز پختگی میشن و شروع به ریزش میکنن و این ریزش تا 2 ماه بعد ادامه داره. این اتفاق کاملا طبیعیه، نگرانش نباشید. بعد از 2 ماه 2 ماه و نیم باید اولین PRP تون رو بزنید. PRP یکی از مهمترین مراقبت‌های بعد از کاشته. PRP باعث میشه که موها از حالت پختگی خارج بشن و وارد فاز رویش بشن.
و نتیجه نهایی کاشت مو بعد از 9 ماه تا 1 سال بعد از عمل کاشت مو مشخص میشه و بعد از 1 سال کاشت موی شما به نهایت تراکم خودش میرسه و نتیجه نهایی رو شما 1 سال بعد از عمل کاشت موتون میتونید مشاهده کنید. اگر محتوای این ویدیو به دردت خورد لطفاً کانال منو سابسکرایب کن و این ویدیو رو لایک کن.